دولت و عزت و صبر. میدونی اکثر مردم به این قفلت و بی‌عدالتی و بی‌صبری دوتا هستن. انشالله این بحثا باعث بشه که از قفلت هامون کمتر و کمتر بشه و به دولت و صبرمون اضافه بشه، چون که وقت کمی بحثمون در مورد عدالت در سوره مایه نساء میفرماید یا ایها الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شهداء لله ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین. ای کسانی که ایمان آوردید برپا کنندگان عدل و عدالت باشید و برای خدا گواهی دهید هرچند ضرر زیان خودتان یا پدر مادرتان یا نزدیکانتان باشد. اون جامعه‌ای که با عدالت زنده است، اون جامعه‌ای که بی عدالت مرده است. و جهدوا بها و استیقنتها انفسهم ظلما و علوا فانظر کیف کان عاقبة المفسدین. و به خاطر ظلم و تکبر و برتربینی حق و حقیقت را پنهان کردند، در حالی که به حقانیتمون یقین داشتند. پس ببین ای پیامبر عاقبت مفسدان چطور شد. در سوره مائده دارید در مورد عدالت میخوام عرض کنم ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی. اگر دشمنتان بود باید عدالت و رعایت کنید. حکمت فاحکم بینهم بالقسط ان الله یحب المقسطین. و اگر حکم کردی پیامبر یادآوری کردی پس حکم بین آنها با عدالت. البته خداوند عدالت پیشگان را دوست دارد. مثل امیرالمومنین لشدت العدل، امیرالمومنین به خاطر شدت عدلش شهیدش کردن. امیرالمومنین در مورد عدالت فرمودن یه لحظه عدالت بهتر از 70 سال عبادت است. عدالت رو در جامعه زنده کند. هر کس با حق در افتاد یکی از اصول دین عدل و عدالت است. شیطان در چند موقع به سراغ انسان می آید و یکیشون موقع قضاوت کردن. پس عزیزان موقع قضاوت کردن با عدالت قضاوت کنید. بالعدل قامت السماوات والارض. خداوند زمین و آسمان ها با عدالت برپا داشته. نه دعا کن. خدایا ما شاران حضرت مهدی صلوات الله علیه خدایا توفیق بده که به عدالت و صبر و خدایا توفیق بده که صبرمون قوی و قوی. آمین. الله